بچه‌ها سلام، خوش اومدید به چنل من. امیدوارم که حال همتون خوب باشه. آقا امروز تو این ویدیو میخواستم در مورد خرید و اجاره خونه تو کشور برزیل باهاتون صحبت بکنم و کلا همه جزئیاتش رو بهتون بگم. در آخر ویدیو هم میخواستم بهتون بگم که چه شهرهایی برای خرید خونه و اجاره خونه برای مهاجرین و زندگی کردن مناسب تره. پس حتما تا آخر ویدیو با من همراه باشید. این ویدیو رو هم برای دوستاتون، کسایی که میخوان مهاجرت بکنن به این کشور یا حالا کلا میخوان اطلاعاتی راجع به این کشور داشته باشن بفرستید. بچه خرید و اجاره خونه مخصوصا تو شهرهای بزرگ برزیل یکم هزینه‌اش بالاست و کمبود ملک برای اجاره و خرید هم یه دغدغه‌ای شده برای اینکه جمعیت یکم بالاست. تو این ویدیو می‌خواستیم راجع به تفاوت‌ها و اینکه هر شهری حالا چه آپشنایی برای خرید و اجاره خونه داره و چی برای مهاجرین بهتره صحبت بکنیم. قیمت اجاره و خرید خونه توی برزیل به مقدار خیلی زیادی به اون شهری که شما انتخاب میکنید و اون محله‌ای که میخواین توش خونه اجاره بکنید بستگی داره. و توی شهرهای بزرگی مثل ریو و سائوپائولو که گرونترین بازارها رو دارن، اجاره ماهیانه یک خونه توی مرکز شهر میانگینش حدود 3000 ریال تا 6000 ریال برزیل میشه که میشه حدود 600 تا 1200 دلار. و تو محله‌های کوچیک‌تر و اطراف شهر یا شهرهایی مثلا همین کوریچیبایی که من توش زندگی میکنم یا شهر فلوریاناپولیس، این اجاره میانگینش ماهیانه حدود 1500 ریال تا 3000 ریال برزیل میشه که میشه حدود 300 تا 600 دلار آمریکا. بچه‌ها شما برای اجاره خونه توی برزیل میتونید به سایت‌هایی مثل زپ ایموویز، سایت OLX و سایت ویواریل مراجعه بکنید. همچنین بنگاه‌های معاملات ملکی هم اینجا وجود داره که شما میتونید اونجا هم برید و حالا فایلاشون رو نگاه کنید و خونه‌های مختلف اونجا ببینید که چجوریه وضعیتش. و معمولا تنظیم قراردادها و بررسی‌های اعتبار مالی اجاره کننده و پیگیری کارها توی همون بنگاه‌های معاملات ملکی انجام میشه. تو برزیل معمولا قراردادهای خونه 1 ساله تنظیم میشه و کسایی که میخوان خونه اجاره بکنن اول قرارداد باید 3 ماه اجاره اون خونه رو جلو به عنوان ضمانت بدن و در پایان قرارداد اگه خونه تو شرایط سالمی باشه و همه چی اوکی باشه اون مبلغ رو بهتون برمیگردونن. و اگه نرخ تورم سالیانه هم بالا بره، تو سال جدیدی که شما بخواید قراردادتون رو دوباره تمدید بکنید امکان داره مبلغ اجاره رو یه ذره بالاتر ببرن. یکی از مهمترین چالش‌هایی که مهاجرین و حالا کسایی که میان به این کشور باهاش روبروان نداشتن شماره CPF. وقتی که شما میرسین برزیل ابتدایی ترین کاری که باید انجام بدین اینه که شماره CPF تون رو بگیرید. CPF شماره مالیاتیه که شما همه جا باهاش سر و کار دارید. یعنی هر چیزی که بخواید بخرید، هر چیزی که بخواید اجاره بکنید، اول از شما شماره CPF میخوان. پس حتما برای اجاره کردن خونه هم بدونید که باید این مدرک و این شماره رو تهیه بکنید. یکی دیگه از مشکلات ارائه مدارک مالی و مدارک شغلی معتبره. یعنی امکان داره که یه موقعی صاحب خونه از شما یه ضمانتی بخواد و یا حتی بگه که من اصلا به خارجی خونه اجاره نمیدم. خرید ملک توی برزیل مثل اجاره کردن به چیزای زیادی بستگی داره. توی شهرهای بزرگی مثل سائوپائولو و ریو همینجوری که اجاره بالاست، خرید یه ملک کوچیک هم توی مرکز شهر میتونه براتون هزینه زیادی داشته باشه. خرید یه آپارتمان کوچیک تو شهرهای بزرگ مثل همون سائوپائولو و ریو امکان داره بین 500,000 ریال تا 1,500,000 براتون هزینه برداره و به دلارش هم حدود 100,000 دلار تا 300,000 دلار میشه. در حالی که تو شهرهای کوچیک‌تر مثلا شهر سالوادور یا شهر بلومناو این مبلغ میتونه بین حدود 300,000 ریال برزیل تا 800,000 ریال باشه که میشه حدود 60,000 دلار تا 160,000 دلار. انتخاب خونه و ملک که با همون سایت‌های آنلاین یا بنگاه‌های معاملات ملکی انجام میشه. بعد از اون شما باید اسناد مالکیت و وضعیت حقوقی خونه رو بررسی کنید و تاییدیه‌اش رو بگیرید که یه موقع مشکل حقوقی یا بدهی نداشته باشه اون ملک. بعد از اون یه پیش قرارداد برای شما تنظیم میشه و شما و صاحب خونه توی اون قرارداد حالا شرایطتون رو با هم توافق میکنید. در مورد اجاره و چیزایی که وجود داره باید با هم به توافق برسید. در مورد شرایط اجاره و پرداختتون هم که به صورت قسطی باشه یا یه جا باشه، شما باید توی همون قرارداد با صاحب خونه‌تون توافق بکنید و برای ثبت سند و حالا کارهای ثبت سند مالکیتش هم اینجای دفترهای اسناد رسمی وجود داره که بهش میگن کارتوریو. شما باید اونجا برید و ثبت سندتون رو اونجا انجام بدید. بانک‌های برزیل معمولاً وام مسکن با نرخ بهره 6 تا 10% به شما میدن و شما برای گرفتن این وام باید مدارک مالی کافی و شماره CPF رو حتما داشته باشید.
معمولا بانک‌های اینجا سند ملک رو به عنوان وثیقه ازتون میگیرن و مدت زمان بازپرداخت هم یه حدود 15 تا 35 سال هستش و بانک‌ها معمولا 80% ارزش و پول اون خونه رو بهتون وام میدن. اگه بخواید برای مدت کوتاهی توی برزیل بمونین، اجاره کردن خونه میتونه گزینه بهتری باشه که هر وقت هم که بخواید بتونید از شهرتون جابجا بشید و به شهر دیگه‌ای برید. ولی اگه میخواین به عنوان سرمایه گذاری به خرید خونه نگاه کنید، باید بدونید که این میتونه سرمایه گذاری بلند مدت باشه و تو شهرهای بزرگی مثلا سائوپائولو و ریو این میتونه سود خیلی خوبی براتون داشته باشه. همینطور میتونید مثلا شما خونه رو بخرید و اجاره بدید به کسایی که حالا توریست هستن یا مهاجر هستن، چون جمعیت زیادی به این شهر میاد، اونم میتونه باز یه سود خیلی خوبی براتون داشته باشه. اگه دنبال فرصت‌های شغلی زیاد و زندگی شهری و حالا خوشگذرونی و تفریحات و چیزای اینجوری هستید، پیشنهاد من به شما اینه که حتما شهر سائوپائولو و ریو رو انتخاب بکنید، چون اونجا شهریه که شما ایرانی هم بیشتر میتونید توش نسبت به شهرهای دیگه برزیل پیدا بکنید و اگه کمکی چیزی بخواین حالا ازشون بگیرین، میتونید با ایرانیای زیادی اونجا در ارتباط باشید. و البته اینم باید مد نظرتون باشه که این دوتا جزو گرونترین شهرهای برزیلن. کسایی که دنبال زندگی آروم و کم هزینه هستن، پیشنهاد من بهشون شهرهایی مثل کوریچیبا، شهر فلوریاناپولیس و شهر بلو اوریزونچی است که هم امکانات خوبی داره، هم شهرهای خیلی ترتمیز و مدرن و رو به پیشرفتیه. اگه دنبال شهرهای ساحلی و زندگی در کنار اقیانوس و حالا تفریح‌های ساحلی و ورزش‌های ساحلی و اون سبک زندگی هستید، پیشنهاد من به شما شهرهایی مثل ناتال و فورتالزا هستش. بچه‌ها اینم بدونید که فرهنگ چونه زدن توی برزیل یه چیز خیلی عادی و طبیعیه پای معاملات و شما اگه بخواید میتونید با صابخونه‌تون یکم چونه بزنید و اگه اون از شما خوشش بیاد میتونه بهتون تخفیف بده یا حالا مبلغا رو یه ذره کمتر بکنه براتون توی قرارداد. یادتون باشه که حتما قبل از خرید و یا اجاره کردن خونه توی برزیل اون محله رو از نظر امنیت، از نظر امکانات رفاهی و دسترسی و حمل و نقلش یه چک بکنید، چون بعضی از محله‌های برزیل و بعضی از شهرها ممکنه چالش‌هایی مثلا حالا امنیت یا دسترسی به وسایل نقلیه و این داستانا رو داشته باشه. بچه‌ها حتما ویدیو رو لایک بکنید، کانال رو سابسکرایب بکنید، چون شما با لایک کردنتون باعث میشید که ویدیوها از طریق یوتیوب بیشتر پیشنهاد داده بشه و کسایی که حالا دنبال اطلاعات برزیل هستن و میخوان مهاجرت بکنن میتونن راحت‌تر به ویدیو دسترسی پیدا بکنن و یه هماهنگی قبل از مهاجرتشون انجام بدن و یه برآورد هزینه‌ای داشته باشن. همینطور به منم انرژی میدین که بتونم ویدیوهای بهتر و بیشتری براتون تولید بکنم. مرسی.